سیتادل، نوشته نیما بهرامی. راوی نوای آزادی. امور فنی و انتشار قاسم قرداغی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف. avayaboof.com. به استاد فلسفه حکیم عمر خیام نیشابوری. به استاد خرد و پروردگار جام جمع حکیم ابوالقاسم فردوسی طوسی و آنتوان دو سنت اگزوپری. طرح روی جلد: پیرمردی با کلاه ایرانی در حال مطالعه رباعیات حکیم خیام زیر نور شمع. اثر آدلاید هنسکام. نام این نوشتار به یاد ادیب فرانسوی سیتادل انتخاب گردیده است. مقدمه: گاهی با خود می اندیشم که جهان هستی چیست؟ چگونه می توان به همه ابعاد و زوایای پنهان آن پی برد؟ آیا اصلاً می توان به شناختی از آن رسید؟ در صورت مثبت بودن پاسخ، این شناخت تا چه اندازه است و به چه میزان صحیح و قرین به حقیقت؟ آنچه در این چند دهه از زندگی خود بدان دست یافته‌ام این است که به راستی در هیچ برهه‌ای از زندگی نمیتوانم ادعا کنم که به حقیقت دست یافته‌ام، یا لااقل ادعای این که تمامی حقیقت نزد ذهن و فکر بنده می باشد سخنی است گزاف. اما هنگامی که تمامی مطالعات و نیروی فکریتان معطوف به فلسفه و تاریخ است، ذهنیتتان ناخودآگاه دارای سمت و سوی فلسفی خواهد شد که این جانب نیز در تمام اوقاتی که در حال مطالعه فلسفه و تاریخ بودم، هر آنچه را که به ذهنم می رسید یادداشت نموده تا آن را با دیگران در میان گذارم، بلکه به نقد کشند و عیوبش آشکارتر گردد. به هیچ عنوان این حقیر قصد ندارد که خود را صاحب نظر در فلسفه جلوه دهد. هر انسانی دارای ذهن و فکری است و به طبع استفاده از این فکر نیز طبیعی است که حاصل و محصولی داشته باشد. آنچه حائز اهمیت است بحث و گفتگو بر سر نظریاتمان است و نه جدل که اگر بشریت بدین راه افتد و دست از مناقشات بیهوده و تعصبات زیان بخش بردارد، راهی بس طولانی را در جهت رشد اندیشه و تمدن پیموده است. ممکن است که در طول این نوشتار دوستان عزیزی از خواندن برخی مطالب دلگیر و خشمگین گردند. به نوبه خود از این عزیزان پوزش می‌طلبم و به یاد حافظ شیرازی می‌گویم: حافظ ار خصم خطا گفت نگیریم بر او، ور به حق گفت جدل با سخن حق نکنیم. اگر این عزیزان بدون تعصباتی دینی و مذهبی و به گونه‌ای صرفاً فلسفی نظریاتم را به نقد کشند، این چالش را بر روی دیده و صد البته با منت خریدارم. اما اگر نقدها تعصبی، غیر علمی و تاریک اندیشانه باشند، متاسفم که مرا یارای این گونه جدل‌ها نیست. به قول احمد کسروی، ما را سوالات و مسائلی است یا بدانها پاسخ گویید، یا نقد کنید، یا حقیقت را بپذیرید و جدل نکنید. باید بدانیم که بیان حقیقت و در پی آن جستن وظیفه خطیر انسان هاست. به قول ارسطو که در حق استاد خویش می گفت: افلاطون را دوست دارم، اما فلسفه حقیقت را بیشتر، چرا که به بهانه دوستی ناراحت نکردن دیگران و احترام به عقاید عموم نمیتوان و نباید چشم بر روی حقیقت گویی و حقیقت جویی بست. این حقیر ادعای این را ندارد که حقیقت را میگوید، اما به راستی که در جستجوی حقیقت هستم. از مایه‌های نگونبختی ما ایرانیان شاید در همین است که ملاحظاتی میکنیم که فلان کس بدش نیاید و بهمان کس با ما دشمن نگردد. شاید یکی از دلایل به وجود آمدن صنعت ایهام در ادبیات و اشعار زبان پارسی نیز همین ترس و وحشت از رکگویی ناشی از حاکم بودن جو خفقان بر ایران باشد.
اما باید دانست که بیان علنی، آشکار و بدون ترس مطالبی را که به ذهن و به تلاش خیش جستجو یافته ایم و محک آنها در نقد عقل و خرد دیگر اندیشمندان در رشد فکری و فرهنگی جامعه سهمی بسزا خواهد داشت. به گزاف نیست اگر بگویم تفاوت جوامع مدرن و جوامع بدوی در آزادی بیان و تقابل فیما بین اندیشه های افراد خلاصه می گردد. آنچه حاصل این آزادی ابراز عقیده است، مادر تمامی تفاوت‌های موجود ما بین این جوامع مدرن و بدوی می باشد. گریزی از تضاد و تناقض ما بین افراد بشر نیست. این رویارویی در زمینه فکر و اندیشه یارای ظهور خواهد یافت یا در میدان جنگ و خونریزی. البته بهتر که جامعه‌ای به جدال افکار، نظریات و بحث‌های علمی مشغول گردد تا جدال‌های فیزیکی و بدوی. به راستی که بلوغ جامعه در بحث و گفتگوست. نیک می‌دانم که در آینده بسیاری از این تفکراتی را که در زمان حال بدان می‌اندیشم و معتقدم نخواهم داشت، چرا که ذهن و فکر آدمی ثابت و پایدار نیست و البته که نباید باشد. حائز اهمیت این است که بر اندوخته‌هایمان و نتایج منطقی حاصل از آن داده‌ها افزوده گردد. صرف این انباشته اطلاعات همچون حافظه رایانه منجر به اتفاق خارق العاده نخواهد شد. آن چیز که مهمتر است و باعث فایده اندیشیدن و تجزیه و تحلیل این داده هاست. به راستی میتوان 1 میلیارد حقیقت را در ذهن انباشت، اما هنوز بی سواد بود. فلسفه در این راه همراه خوبی است. حق تقلب را از نوآموزش سلب می کند. اجازه ورود جوابهای از پیش تعیین شده توسط دیگران و مذاهب را نمی دهد. تقلب به راستی که در فلسفه ممنوع است. حق تأکید و یا تکذیب را نیز ندارید، مگر آنکه علتش را هم بگویید. فلسفه تنها میدانی است که در آن می توانید با نظریات استادتان مخالفت نمایید. مرغ ذهنتان را فلسفه از حصار پندارها و جمود مغزی رها خواهد کرد. اما باید بدانید که اندیشیدن و خردورزی دارای نتایجی از پیش تعیین شده نیست و معلوم نخواهد بود که این آزاداندیشی به کجا ره خواهد سپرد. به راستی که آزاداندیشیدن لذت دارد و فزونتر از آن لذت جرأت می‌خواهد. آنچه در پی این نوشتار می آید حاصل ذهن ناتوان بشری است اسیر در 4 بعد هستی که تنها یاریده و دستگیرش در این ره ذهن دیگر هم نوعانش می باشد. به امید روزی که بتوانیم رو در رو و بدون ترس از تکفیر و آزارهای کوتاه‌اندیشان و وکیل مدافعان حضرت حق از بحث‌های فلسفی لذت ببریم و یکدیگر را با کاربرد عقل محض و بدون هیچ گونه پیش داوری و غرض‌ورزی به چالش فکری و فلسفی بکشانیم. نیما بهرامی، آبان ماه 1394. وقتی تاریخ می‌خوانیم در کمال تعجب در می‌یابیم که بیشتر از آن که بشر در جهت کشف حقیقت کوشیده باشد، در جهت پنهان کردن آن تلاش نموده است. اکثر انسان‌ها تنها زمانی جانب حقیقت را می‌گیرند که به سودشان باشد و نام این را سودجویی می‌توان نهاد و نه حقیقت جویی. تصویر اول صفحه 12 مربوط به زرتشت، فیلسوف اخلاق پارسی است. تصویر دوم مربوط به چگوارا است. اگر دولت‌ها و حکومت‌ها در جهان سوم سلول‌های بدن انسان را در اقتصاد و نحوه دخل و خرج بودجه سرلوحه خود قرار می‌دادند، اوضاعمان بهتر بود. شوربختانه این الگوبرداری به جای نظام اقتصادی در نظام سیاسی رخ داده است، چرا که در بدن ما نظم به گونه‌ای دیکتاتوری تأمین شده و با هر گونه دگراندیشی و دگرباشی همچون عامل بیگانه برخورد می شود. در اینجاست که دگراندیشی همچون عامل عفونی و سرطانی مطرود است. انسان‌ها در طول حیات خود آنقدر به پندارها و گمان درونی خود بها داده اند
و در چنبره آن اسیرند که احساسات درونی خیش را حقیقتی محض و تغییر ناپذیر می‌پندارند. گذر از این پندار است که از آن به عنوان تولدی دوباره می‌توان یاد کرد. تلاش در این راه یعنی دیدن جهان با عقل است که قدم نهادن در راه حقیقت جویی نامیده می‌شود و تمامی اندیشمندان به نوعی تجربه آن را دارند. اکثر این افراد در زمان و مکان خود به نوعی آماج تهمت تیره‌بینان و تیراندیشان قرار گرفتند. تصویر مربوط به صفحه 13 از گالیله است. گالیله ایتالیایی توسط کلیسای کاتولیک مجبور شد که حرفش را مبنی بر گرد بودن زمین و چرخیدنش به دور خورشید پس بگیرد. خدایی که ادیان به ما معرفی می کنند نتیجه ترکیب افکار و تخیلات آدمی با ترس و جهل بشری است. هرچه عمیق‌تر می اندیشیم بیشتر در می یابیم که حقیقت چیز دیگری است. این خدای معرفی شده به ما بیشتر به درد کسب رزق و روزی رایگان می خورد تا به درد تأمل. خدای دوستدار انجماد تفکر و نه خدای شکاکان و خردمندان. در اینجاست که تقلید برتر از شک و پرسشگری می گردد. تاریخ ادیان یعنی تاریخ سودجویانی فرصت طلب در هر برهه‌ای از زمان و مکان خاص. یعنی تاریخ تلاش عده‌ای قلیل در جهت رعب اکثریت. یعنی تاریخ قربانی نمودن خرد، فلسفه، اندیشه و آزادی. یعنی تاریخ جنایاتی که به نام خدا صورت گرفته و دارای پاداش اخروی و سود دنیوی اند. تاریخ دین یعنی تاریخ جانیان مؤمن. تاریخ ادیان تاریخ نبرد دین از یک طرف و علم، خرد، شادی، آرامش و آزادی انسان از طرف دیگر است. تصویر صفحه 14 مربوط به ژان دارک است. تفاوتی بین ادیان، روحانیان و مبلغان آنها با یکدیگر نیست. هرچه هست اختلاف بر سر نحوه تحقیر و تحمیق انسانیت است. جامعه متدین همیشه عقب مانده و زبون است، چرا که اکثریت مردم مؤمن چون گوسفندانی مطیع با مغزی منجمد در آن به سر میبرند. در این شرایط هیچ اثری از تولیدات علمی و فرهنگی نیست. اقلیت ریاکار بر مسند قدرت تکیه زده و به جای مردم فکر کرده و برای مردم تصمیم میگیرند. تنها جایگزینی که میتواند این مردم فلک زده را از این جهنم برهاند تعویض دین با قانون است. اساس قانون خرد است که هرچه گوهر عقل در جوهر قوانین بیشتر به کار رود، قوانین وضع شده مفیدتر خواهند بود. تنها جوامعی که به این مسیر سعادت خواهند افتاد که تعقل و تفکر را بر این متدین بودن برای اداره جامعه ترجیح دهند. بلوغ جامعه یعنی محاسبات، قضاوت و تصمیم گیری بر اساس معیار و میزان عقلانیت و نه مشروعیت. تصویر صفحه 15 مربوط به ابراهام لینکلن است. هیچ سعادتی را برای بشر نمیتوانم متصور شوم که در آن اصل آزادی رعایت نشده باشد. موجودی به نام انسان بدون آزادی برایم بی‌معناست. ادیان این اصل را نادیده انگاشته و به جایش ترس را جایگزین نمودند. ترسی پردامنه و شعله‌ور که شراره‌هایش حتی تا زندگی پس از مرگ را هم درگیر می کند. ترس مقوله است که با آزادی در یک جا جمع نمی شود. اینجاست که ناباوری و دشمنی من با دین آغاز می شود. در تضاد و تقابل بین ترس و آزادی من جانب آزادیم. هرچه دینی در ترساندن موفق‌تر عمل نماید فراگیرتر می شود. اصولاً هرچه اعمال خشونت در مذهب و دین بیشتر باشد همه‌گیریش بیشتر است. در تاریخ ادیانی که دست از سختگیری برداشته‌اند و زندگی را بر مؤمنان کمتر حرام کرده-اند خیلی زود محو گشته‌اند. تصویر اول صفحه 16 مربوط به دیوجانس، فیلسوف کلبی یونان باستان است و تصویر دوم از کتاب کمدی الهی اثر دانته که مربوط به دوزخ است انتخاب شده است. گویی انسان عاشق خالقی عبوس و بد اخلاق است.
حکومت‌هایی که بر پایه دموکراسی بنا شده‌اند بر مبنای قوانینی که مردم بنابر نیازشان که مقتضای زمان و مکان است نظم را برقرار کرده و جامعه را سامان می‌دهند. به علت این همگونی و همسازی نیازهای اجتماعی شهروندان با قوانین وضع شده است که در این جوامع قانون‌گریزی و قانون ستیزی کمتر است، چرا که قانون برای همه و بدون استثناء اجرا شده و روح قانون فاقد طرفداری و لحاظ نمودن منافع ایدئولوژی خاصی یا گروه ویژه‌ای است. حکومت‌های ایدئولوژیک و مذهبی بر مبنای تولید بیم و وحشت حکومت کرده و جامعه را سامان می‌دهند و هرچه در این راه موفق‌تر عمل نمایند دوام بیشتری خواهند داشت. شعارها و وعده‌های بی سر و تهی که در این بین به خورد عوام داده می‌شود در حکم مسکن بوده و رکن دیگر ماندگاری این حکومت هاست. شعارگرایی جای خرد جمعی را گرفته و تنها زمانی که حکومت به چالش برمیخورد که یا در زمینه خلق شعار به مشکل بر بخورد و یا حقیقت واقعی شعارها و وعده ها برای عوام روشن شود. درخت جوامع بشری تشنه نقد و گفتگوست. به تیشه و آتش خشونت در اینجا نیازی نیست. سکولاریته از بزرگترین و مفیدترین یافته‌های اخیر بشری است، اما همچون دیگر اختراعات تا فراگیر شدنش در تمامی جهان اندکی زمان خواهد برد. حقیقت را نمیتوان خلق کرد. حقیقت همچون انرژی نه خلق می شود و نمیتوان آن را نابود کرده و از بین برد. تنها وظیفه ما پی بردن به آن است، هرچند نسبی. اکثر جنگ ها به بهانه های مذهبی آغاز می شوند، اما ریشه حقیقیشان را در اقتصاد باید جست. بالاترین و محفوظترین اندام بدن انسان مغز اوست. این برای ما حاوی پیام ویژه و قابل تأملی از جانب طبیعت است. ما در ایران قرن 21 نسبت به یونان در زمان افلاطون عقب تریم، چرا که هر کس فلسفه بداند اجازه ماندن در اینجا را ندارد. یونان برای این قافله سالاری تمدن بشری را از دست داد که متفکری چون سقراط را به اتهام گمراه کردن افکار عمومی اعدام کرد. شروع پایان تلخ ملت‌ها در تاریخ این گونه است. آزادی حقیقی آزادی تن نیست، آزادی عزم و اراده است، آزادی اندیشه. همیشه شناخت و آگاهی ما نسبی است. آنچه به یقین میتوان اظهار داشت این است که نادانی جزئی از یافته‌هایی است که حقیقت میپنداریم. تنها یقین واقعی به گمان من نادانی و آگاهی نسبی آدمی است. آگاهی و دانش قله ندارد. آنچه از آن به عنوان خردورزی یاد می‌کنیم تنها قدم نهادن در جاده بی انتهای کشف حقایق است. پی بردن به حقیقت مفهومی است نامفهوم که برخلاف دانشمندان روحانیان ادعای آن را دارند. چرا که ادعای معرفت و شناخت در علم نسبی و تغییر پذیر و در ادیان مطلق و تغییر ناپذیر است. حقیقت سیال است. عوام گمانشان بر این است که هر چه که میپندارند حقیقت محض است، اما کاش حداقل گاهی بر صحت عقاید، ایمان و پندارهایمان شک کنیم. من در زندگی فکری خود بیش از هر چیز به شکهایم مدیونم. ایمان و اعتقاد راسخ همان ویروس فلج کننده عقل است با موربیلیتی بالا. ساده دل مؤمن می شود، دانا کافر و کلاش روحانی. پانویس: موربیلیتی پارامتری است که میزان واگیر بودن بیماری ها را به وسیله آن بیان می نمایند. میزان شیوع پذیری عفونت ها از اصطلاحات علم اپیدمیولوژی می باشد. پایان پانویس. نقد خود و نوسازی عقاید و افکار در علم تیشه به ریشه ایدئولوژی و مذهب زدن است. از همین رو ابطال نظریه کوپرنیک توسط کپلر در مورد شکل مدار گردش سیارات دشمنی کپلر با کوپرنیک نیست، بلکه مخالفتی است مؤثرتر از قبل با کلیسا.
همنشین دموکراسی، آزادی و همنشین دیکتاتوری ترس است. در سیل تعصبات دینی و مذهبی، عقل و خرد غرق خواهند شد. آنچه را که در زمان حال می‌دانیم نسبت به زمان قبلمان علم و نسبت به زمان آینده جهل نام دارد. زمان حلال حقیقت هاست. دانشمندان دیروز گمراهان فردایند. تنها دلایلی که باعث می شود برای ایشان احترام قائل شویم دو چیز است: احترام به حس حقیقت جویی و تلاش ایشان در جهت کشف بیشتر حقایق و ترسی پنهان و نهانی از ملامت آیندگان نسبت به خودمان. ایمان آوردن به هر یک از ادیان یعنی انکار خویش، انکار خرد، انکار انسانیت، انکار داشتن حق زیستنی خردمندانه توسط انسان. لیاقت و شأن انسان بالاتر از مقام مؤمن شدن و مبلغ ادیان بودن است. بزرگترین دوراهی ذهن بشر این است که بین اندیشیدن و ایمان آوردن کدام را انتخاب کند. خرد واکسیناسیون ادیان است، ایمان واکسیناسیون خرد. بلوغ جامعه ظهور دموکراسی است. ظهور عدم خشونت است، عدم اعدام است. ظهور علاقه به فلسفه است. اعدام مجرمان در جامعه یعنی تا انسانیت بسیار فاصله داریم، فاصله تا خود، فاصله تا اصل. مرگبارترین دشمن عقل و خرد دین و مرگبارترین دشمن علم تعصبات دینی است. علم پندار کنون است در ظرف زمان. از نحوه وضع قوانین مربوط به امور زنان در جامعه‌ای میتوان به میزان مترقی بودن آن جامعه پی برد. برای تربیت شدن، تربیت کردن و جهت نیل به سعادت جوامع بشری یک راه بیشتر وجود ندارد: رواج فلسفه. ترجیح هم بر این است که بر وجود خدا منکر باشم و اخلاقیات را رعایت کنم تا اینکه مؤمنی بی اخلاق باشم. در طول تاریخ هیچ چیز به اندازه دین بر اخلاقیات بشر سایه نیفکنده است. دو راه بیشتر نداریم: یا اینکه وجود ادیان را بپذیریم و یا اینکه تعارفات را کنار نهاده و منطقی به پوچ بودن این ادیان اعتراف کنیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، کمی هم شک و سپس فکر کنید. اسلام یعنی تسلیم، یعنی منکر خرد گردیدن، انکار نمودن خویش. از همین رو من مسلمان نیستم. ادامه حیات ادیان به سکون افکار و رشد علم به پویایی اندیشه ها وابسته است. اینجاست که اولین سنگ بنای مخالفت علم و دین با یکدیگر نهاده می شود. چگونه است که عذاب و زجر دادن کافران در جهنم توسط خداوند که در قرآن از این مجازات‌های چندش و تهوع‌آور به صراحت یاد شده است عادی و طبیعی است، اما وقتی مؤمنان و مسلمانان معتقد به اسلام و قرآن همین شکنجه ها و اعمال وعده داده شده در جهنم را در این دنیا مرتکب می شوند، بر آنان ایراد می گیریم و قصد محاکمهشان را داریم. نکند ارتکاب اعمال خشن از جانب ذات الهی به خاطر فاعل افعال وجهی مقدس و مشروع می گیرد و از قبحش کاسته می شود. وقتی خداوند اینقدر وحشی و سفاک است، دیگر از بنده او چه می توان انتظار داشت؟ اگر بگویید قضاوت بر عهده خداوند است و نه بر عهده مؤمنان، میگویم پس تکلیف امر به معروف و نهی از منکر چه می شود؟ ضمن آنکه خود خداوند در قرآن به صراحت اجرای حکم قاتلوهم را برای مؤمنان و در حق دگراندیشان و دگرباشان صادر کرده است. اگر بگویید قرآن از زبان محمد و اطرافیانش است و از جانب خدا نیست که دیگر مسئله حل است. به اعتقاد من بررسی، تحلیل و درمان ریشه‌ای خشونت و تروریسم را باید در بررسی و نقد آیات قرآنی جست. محمد برحق ترین شاگرد ماکیاولیسم و قرآن شهریار اوست. در قرآن جهنم محل شکنجه است.
شکنجه عملی غیر انسانی است و استثناء ندارد. فرقی هم نمی کند که در حق چه کسی و یا حیوانی آن را مرتکب شویم. فرقی نمی کند که شکنجهگر کیست و علت شکنجه چیست. فعل گفتاری بشر صلح طلبی و فعل رفتاریش جنگ طلبی است. متاسفانه تنها اعمال خشونت فردی است که تقبیح می شود. همین که خشونت از جانب افراد کثیری اعمال گردد و مرتکبینش دست جمعی دست به جنگ و جنایت بزنند، گویی حسی درونی وجدان ایشان را زائل می کند. از سرزمینی خشک و بی‌آب با مردمانی بیسواد و نیمه وحشی، با مردانی متعصب و راهزن که فقط چند ماه از سال را به غارت و قتل نمی‌گذراندند، چه دین، فرهنگ، تمدن و هنری میتوان انتظار داشت؟ آیا احکام قضایی این دین، اعدام، سنگسار، از کوه پرت کردن و قطع دست و غیره، گویای همه چیز نیست؟ این توحشی که نامش را اسلام نام نهادند، که در آن موجود لطیف، زیبا و مهربانی چون زن بی ارزش ترین کالاهاست، را آیا میتوان راه هدایت انسانها دانست؟ اگر مردان خشن و متعصب مسلمان شوند، جای گله‌مندی نیست. آنچه از آن متعجب و خشمگین میشوم، مؤمن بودن زنان به اسلام است. انگار فرانسویان و یهودیان به حزب نازی درآیند. واقعاً که این دین برای ایمان آورندگانش مایه شرمساری است. در قرن 21 اسلام دو راه بیشتر ندارد: یا به زودی کاملا تحریف می شود، امروزی شده، دست از خشونت کشیده و از دخالت در مواردی که بدان مربوط نیست دست بر می دارد، و یا از بین خواهد رفت. تعصب مسلمانان نسبت به اسلام و مذاهب آن بیشترین خطر را برای این دین و طرفدارانش فراهم کرده است. به گمانم برای اسلام رنسانسی در راه است که ابعاد این دگردیسی به میزان تعقل پیروانش وابسته است. من با یکتاپرستی فردوسی مشکلی ندارم، چرا که یزدانی که او بدان معتقد است خدای خرد و راستگویی است. تاریخ ملت‌ها صرفاً داستان سرگذشت ملت‌ها نیست، آینده ایشان نیز هست. هر حادثه‌ای که در گذشته رخ داده است، تبعاتی در آینده در پی خواهد داشت. خشت آینده ملت‌ها بر پایه گذشتهشان بنا نهاده خواهد شد. حقیقت تاریخ و اصل وقایع روی داده را باید در میان ناگفته‌ها و نانوشته‌های کتب تاریخی جستجو کرد. در تاریخ گنج‌های زیادی از حقایق ناگفته وجود دارد که کشف آنها می‌تواند بیش از گنج‌های طلا و نقره برای ملت‌ها سودمند و مثمر ثمر افتد. جنون جمعی است که ما را به جنگ می‌کشاند. دین و ناسیونالیسم بهانه‌های این خشونت و وحشیگری را فراهم کرده و ندای وجدانها را خاموش می‌کنند. تعصب به هر شکل هیزمی است برای این آتش. به راستی که آزاد اندیشیدن لذت دارد و جرأت می‌خواهد. آزادی هیچ استثناء و قیدی ندارد. محدودیت تنها زمانی شروع می‌شود که پای آسیب به دیگران در میان است. ناسیونالیست بودن یعنی نداشتن شعور درک دیگر فرهنگ‌ها و توانایی برقراری ارتباط با آنها، یعنی خودخواهی و خودپرستی بی منطق جمعی. برابری تمامی انسان‌ها از هر نژاد و رنگ با یکدیگر تنها یک شعار نیست، بلکه به راستی یک واقعیت و حقیقت است. بلوغ جامعه در بحث و گفتگوست. حقیقت سودمند است و خرد منفعت. شناخت و معرفت مقوله‌ای کمی است با کیفیتی متغیر. بزرگترین درس تاریخ به انسان نفرت از جنگ است. صلح بزرگترین دستاورد تاریخ بشریت است. جنگ افروزان تاریخ را نمیتوانم شجاع بدانم، چرا که نتایج خشونت این ابلهان را مردمی بیگناه و نه خود ایشان تحمل نمودند. هیچ کس به اندازه مردان با تجربه، جنگ آزموده و شجاع جنگ گریز نیست. انسان آنچه را که میپسندد حقیقت میپندارد. انسان مالک خویشتن است.
از همین اعتقاد است که من مالکیت مردها بر زنان را به هیچ بهانه و به هیچ نحوی در هیچ زمینه‌ای نمیتوانم بپذیرم. دلایل تسلط و برتری مرد بر زن در اسلام یا سنت به همان اندازه برهان بردهداری احمقانه است. تنها انسان است که مالکیت خیش را دارد و این حق تا پایان عمر با ماست. کاربرد تاریخ آموختن پند است، نه کینه. بازگو نمودن جنگ بین ملت‌ها در تاریخ به جهت جلوگیری از تکرار آن وقایع تلخ است، نه ادامه آن. از همین روی نلسون ماندلا در بریتانیا گفت: میبخشم اما فراموش نمی کنم. دیکتاتور حاکم متعصبانه است. نمیدانم چرا در طول زندگی دائما با یک دوراهی مواجه می شوم که از آن دو راه مجبورم تنها یکی را انتخاب کنم، یا آنکه جانب رفاه زندگیم را بگیرم یا آنکه جانب حقیقت را. این دیگر چگونه زیستنی است؟ پدر ایران نوین کسی خواهد بود که دموکراسی را برای این مرز و بوم به ارمغان بیاورد. صرفاً تولد و نمو دموکراسی است که میتواند رشدی همه جانبه، ممتد، همگن، ماندگار و مؤثر نصیب جامعه ایرانی کرده و آن را به معنای واقعی واژه نوین نماید. انسان مهمترین و با ارزشترین ایدئولوژی هاست. اگر دینداری فاقد هر گونه منفعت مالی می بود، هیچ یک از ادیان نه مبلغی می داشتند و نه روحانی به موعظه می پرداخت. اگر عکس‌العمل مردم در مقابل مسائلی که به عرصه عمومی و مصالحه ملی مربوط است این باشد، به من چه؟ طبیعی است که تایید حاکم را به دنبال خواهد داشت و او هم با کمال میل می گوید: آری به تو چه؟ تولد خودکامگی مبارک. هرچه زمان پیش می رود، حقوق افراد و همچنین مسئولیت‌های ایشان در اجتماع بیشتر خواهد شد. بسط آزادی و احساس نیاز بشر به ایفای تعهدات لازمی آن، آینده دموکراسی و فلسفه سیاسیش را تعیین خواهد کرد. انسان عصر حاضر احساس نیاز بیشتری به عقلانیت خواهد کرد. ما بیش از گذشته به فلسفه و اندیشیدن محتاج خواهیم بود. علت تمامی جنگ‌ها، جنایات، اختلافات قومی و ملی، کشتارها، نسل‌کشی‌ها، تجزیه طلبی‌ها، اختلافات مذهبی و تمام فجایعی که در سطح جهانی رخ می‌دهد، از عدم توجه، بست آموزش و گسترش فلسفه نشأت می‌گیرد. فلسفه تنها راه حل خردمندانه پیش روست. آزادی فقط حق انسان‌ها نیست، بلکه وظیفه ایشان نیز میباشد. در آینده این نه چندان دور، بسیاری از تصمیمات و رأیگیری‌ها که در مجالس قانونگذاری گرفته می شود، به کمک تکنولوژی و به صورت مستقیم از شهروندان اخذ خواهد شد. پیشرفت تکنولوژی فصل نوینی از کتاب دموکراسی را پیش چشممان خواهد گشود. اساس دموکراسی بر اعمال خواسته ملت شکل می گیرد. هرچه شیوه اعمال نظر شهروندان پویاتر و سیالتر، منفعت بیشتری نصیب شهروندان خواهد شد. جمود ناقض دموکراسی است. تکنولوژی یاریگر مؤثر بست مفاد اعلامیه حقوق بشر می باشد. پرستش و مقدس سازی از تاریخ گمراهی به بار می آورد. تاریخ را باید جهت پندآموزی‌اش کاوید. نباید از تاریخ ایدئولوژی بسازیم. تاریخ پند از گذشته، زیربنای ساخت آینده باید باشد، نه گنبد آن. بد به حال ملتی که دیروزش با شکوه‌تر از فردایش باشد. نیت من نفی گذشته نیست، تأکید و تلاش در جهت شکوه آینده است. دموکراسی یعنی تغییری مداوم، آرام و صلح‌آمیز، غیر قابل پیشبینی و بدون هیچ گونه محدودیت در جهت اراده عموم. تنها محدودیت آسیب اقلیت است. عامل تعیین کننده سطح کشورها در جهان کیفیت و نحوه آموزش دادن به کودکان است. شبی با یکی از دوستانم در شبکه تلگرام به گفتگو نشستیم. بعد از مباحثه نسبتاً کوتاهی که راجع به تاریخ داشتیم، جهت تشکر از من و از سر لطف پیامی به این مضمون برایم فرستاد. ممنون از بابت مطالبی که به من آموختید. هر کس به من مطلبی یاد بدهد مرا بنده خود ساخته است. به ایشان پاسخی بدین شرح فرستادم. هدف ما از آموختن این است که از بردگی جسمی و اسارت اندیشه نجات یابیم.
هدف آموزش میبایست آزادی انسانها باشد. هیچ چیز بالاتر از انسانیت نیست و انسانیت بدون آزادی بی‌معناست. حال اگر آموختن علم، دین و یا هنر منجر به اسارتمان گردد، همان بهتر که بی سواد بمانیم. وای بر ما اگر منافعمان با پوشاندن حقایق تأمین گردد. سیبی که بر سر نیوتن افتاد، بذر درختش را ارسطو کاشته بود. اگر ارسطو در زمان حال و در خاورمیانه میزیست، بیگمان به حکم ارتداد و کفرگویی اعدام میشد. ارسطو سمبل نحوه اندیشیدن و راه بهروزی غرب است. علم بزرگترین بدخواه دیکتاتورهاست. در سرزمین‌های سراسر دنیا یا دیکتاتورها فرمان روایند یا حکومت در دستان علم می باشد. میگویند ساکت شو، خطرناک است. میدانم راست میگویند و زهر این ترس تا عمق وجودم را میلرزاند. اما ریشه آگاهی بسیار عمیق‌تر و قطورتر است. ترس در اقیانوس آگاهی غرق خواهد شد. ترس تنها میتواند بر آگاهی‌های کاذب فائق آید. محمد چنگیز حجاز و قرآن یاسای قوم عرب است. تاوان مطالعه نکردن شهروندان را جامعه، نسل آینده و در کل تاریخ آن کشور پس خواهد داد. مکتب اخلاقی در آینده جای ادیان را خواهند گرفت. فلسفه اخلاق جایگزین خوبی برای دین خواهد بود. این روزگار را که در آینده رخ خواهد داد دوران نو فیلسوفی مینامم. دوران وداع با ادیان تک خدایی. بیگمان اثرات این عصر بر زندگی بشر کمتر از دوران رنسانس نیست. انسان دوران نو فیلسوفی از زمان حالی که ما اکنون در آن به سر میبریم با عنوان عصر ادیان یاد خواهد کرد. روشنفکران آتئیست قرون 20 و 21 گالیله‌های دوران نو فیلسوفی هستند. راز خوشبختی آزادی است. راز آزادی آگاهی است و راز آگاهی شجاعت غلبه بر پندارهایی است که از جانب دیگران به صورت معلوماتی بدیهی آموخته ایم. شجاعت را من توان شک‌ورزی به اعتقاداتمان می‌دانم. شک و شکاکیت بنیان خوشبختی است. بدبخت آن کس که نصیحتگر ندارد. بدبخت‌تر آن کس که به نصیحتگرش بی‌توجه است. ازدواج رسمی است متعلق به قرن 19. بشر آینده قطعاً بدان بی‌توجه خواهد بود. آموزش کودکان در امروز ساختن تاریخ آینده می باشد. به گمان حقیر، جبر و اختیار اعداد در هم تنیده‌ای با مرز مشخص و تحت فرمول احتمالات هستند. ما انسان‌ها حاصل این معادله پیچیده ایم. ما مختارانی محصور در میان مختارانی دیگریم. زیر مجموعه جبر شدنمان تابعی است از میزان قدرتمان. گاه به دلیل کم قدرتی است که احساس جبر می‌کنیم. پس قدرت رابطه مستقیمی با میزان جبر و اختیار دارد. هرچه در تاریخ پیش می‌رویم از میزان محدودیت‌های بشری کاسته می‌شود. زمان دشمن جبر است. دموکراسی یعنی حکمرانی و مسئولیت پذیری تک تک شهروندان. نوع حکومت سیاسی ملت‌ها تابعی است از جهانبینی مذهبی ایشان. به دیگر روی هر ملتی آنگونه که خداوند را متصور است دولت تشکیل می‌دهد و این تصور خود تابعی است از جغرافیا. نسبت قوانین به ملت‌ها به سان پوشش آدمیان است. پوششی که تابع وضع و حالات و سلیقه و صلاح و رفاه ایشان میباشد. خیاط مجلس قانونگذاری است که گوش به فرمان طبع مشتری بوده و مجری خاص ایشان است. تربیت مادر اخلاق و عادات است. در ادیان این خداوند است که خالق آدمیان است، اما در تاریخ این ما هستیم که خالق خداوند هستیم. حال این مخلوق ما چه به صورت تندیس باشد و یا در اندیشه یک عابد فرقی نخواهد داشت. انسان مذهبی یا مذهب انسانی مسئله این است. اولین وظیفه یک انسان مؤمن اجرای مناسک مذهبی بر طبق نظر علمای دین و اولین وظیفه یک انسان حقیقت پژوه شک کردن است. کارکرد عقل تفکر و شک است، نه تقلید. نبض یک ملت زبان و ادبیات اوست. گاهی آنچه را که در آرزوی آنیم با آنچه که در واقعیت میتواند باشد فرسنگ ها فاصله دارد.
تمیز این دو از یکدیگر اولین مرحله کمال در هر انسانی است. جامعه غیر نژادی، غیر جنسی، غیر ایدئولوژیک مذهبی و البته دموکراتیک این است تعریف انسان مدرن از مدینه فاضله. اولین پیامد دخالت ندادن شهروندان در وضع قوانین قانونگریزی و قانون شکنی است. در مباحث فکری و فلسفی یک مغز صدا ندارد، به دیگر روی یک مغز صامت است. سرعت تاریخ ثابت نمانده و تغییر کرده. هرچه به پیش می رویم سریعتر خواهد شد. پایان کتاب. سیتادل، نوشته نیما بهرامی. راوی نوای آزادی. امور فنی و انتشار قاسم قرداغی. نشر و تولید صوتی از آوای بوف.